سلام و ارادتمند خدمت همه دوست و دوستداران عزیز و همراهان کلشول ارجمند. آقا حالتون چطوره؟ خوبید؟ خوشید؟ کاروبار خوبه؟ بازار چطوره؟ آقا امروز اومدیم یه چالش جدید رو برگزار کنیم با یه اکانت کاملا نوبی و ایزی. اما دیگه خیلی تازه رو انداختیم، هنوز آرنای هفتیم. امروز اومدیم یه چالش رو بودیم که توی یک روز ببینیم به خودمون به آرنا 9 میتونیم برسونیم یا نه. توی یک روز یعنی اینجوری نیست که 24 ساعت باشه، شاید از الان تایم شروع شه تا ساعت 10 شب 11 شب، منظورم همینه، بیشتر از این نیست. دکی که چیدیم اینه، چون کارت دیگری ندارم که بشه پلی داد. به نظرم همین جوابه، چون هوگرایدر زیاد بازی میشه، الان پرنس بازی میشه. خلاصه مینی پکا هم هست. خلاصه کارت های هستش که بخواد تو مخم بره. پس گارد رو آوردم، سرباز رو آوردم، والکری و برلی که میشه به شدت یارو رو اذیت کرد. بازم اگه نظری دیگه دارید بابت این دک، به نظرتون اگه چیزی دیگه میشه چی یکی بهتری هست تو کامنت ها بهم بگید و حتما انجام میدم و یه ویدیو هم میگیرم. پس اگه دک بهتری دارید بگید تا انجام بدیم و بگیریم. خب بریم یه پوشکاپ کنیم، بریم چطوری آقا داستان چطوریه، بریم میتونیم امروز ما اینو به آرنا 9 برسونیم یا نه. بچه با اگه زحمتی نیست، اگه فشاری نمیاره، چون اون سری یکی از بچه اومده بود گفته بود ای بابا ما باید بریم هر سری تو رو لایک کنیم کامنت کنیم. بابا آخه دیگه یه لایک کردن ما چیزی نداره خدایی، تنها جوری که میشه ما رو حمایت کرد همون لایک شماه. و خلاصه لایک کنید، کامنت کنید، سابسکرایب اگه میشه انجام بدید. با یه لایک بنده رو به شدت حمایت میکنید، پس لایک فراموش نشه، کامنت هم همچنین. خب بریم برای ادامه بازی. یه برای انداختم 500 تا دمیج رو راحت داد، مشکلی نیست. مگا مینیون پشتش میدیم. ویزارد رو داره، ویزارد میتونه اذیتمون کنه. همینجور یه زب میزنم که زیاد فشار کاش نمیزدم کاش یه کنون همین ور میندازم. خبری نیست میرسه نرس دیگه. وای من ترجیحاً نظرم آجی دادم بابا زب و نباید میزد. من این چی جمعش کنم ببینم میتونم ازش دوباره بگیرم. این ویزارد حرومزاده رو من اول بگیرم. زب و نباید میزد، مثلا حواسم پرش بود. درجه برل همچنان دست رو زب برای مینیناش اشتباه دوباره. چون من دارم همش اشتباه میکنم ناموسن. خبری نی برای دمیج رو داد. والکریو دیگه نباید استفاده کنم، والکری باید نگه دارم حاجی. اوی بربرم داری تو کسیش سوش دیدی چی میخوای. سلام چطوری هرشو حالت؟ چه هرشو یکی از خوبای یوتیوبر. به صفا باشه. ما الان یه چالش داریم میگیریم با بچه ها واسه اکون چیزه، این اکون جدیدم آجیم ببینیم که بالا دارم پوشکاپش میکنم. بیام میتونم امروز بیام 2 تا آرنا بیارم بالا. فعلا که ریدم، یه 2 تا سوتی دادم درمو زدن. حالا ببین آره باز برمیشه گشت، مشکلی نیست. وای این نمورد بگاه رفتیم بابا. کیرم تو ناموست، چی تو مرداد همش کانتر بود. آقا مچه اول کردن تو کونمون، فعلا جا داریم فشاری نشیم. آره مچه اول دست عادت نشده. خبری نی بریم ادامه بازی، بریم مچه بعدی. من با بازی تنات میزنم خیلی آقایی عشق منی. بچه اول بگاه رفتیم، اصلا تمرکز نبود. نیازی نیست، واقعا نیازی نیست. ترجیح همون یه اتک رو بده. یک کنون میذارم مثل اینکه
احتمالا هوک داشته باشه. اصلا دک مچ قبلی کلا اشتباه بازی کردم. یه ماشین از تا این ور فای بالش رو زد. ما اون والکیلو نگه میداریم. والکیلو رو بکشه. این هم آماده است و 7 رویال خیلی اکسی خرج کرده بابا. زورت خسکه شده. سب میکنیم اون برای گرفته. خوبه خوب شد برلمو نزدم. بابا من چرا اون نمیتونم درست بندازم بابا. کیرم تو مردد. همش سوتی آخه کسکش. ننه جنده برای بندازیم این چه خبره. زپ هم داره فایربال داره بابا. کس ننه دوتا دیگه هم بیار دیگه. کیر مرده پلاستیکی خبری نیست. چیکارش کنم والکیری بندازیم. اونجا ماشین میندازم بگیری تاوره. خوبه گرفت. خب دو تا اتک هم داد برامون. ترجیح نظر میاد کنون اینجا بندازم. میگیره اوکیه. یه برل برام نمیخواد دفاعشه. خوبه یه اینور میندازم رویالام اینور 4 تاشو. چیشه بیا نزدیکتر. خب از دستش در آوردیم ویزاردو. یه فایر یه فلا اینور یه اینجا یه زب یه اینور هم میدیم. برل هنوز یکو از ما نگرفتیم بچه هنوز یکو نگرفته. میشه کاریش کرد. وای حاجی من ریدم. نه شانس آوردم. دروغ چرا کون آوردیم. از اون کون قلقل بزنی آبوی. یه بار دیگه یه برل. خب ویچ هم انداخته. مرسی جیجی. یه قسط اول بازی خیلی تخمی بازی کردم. خب برگشتیم اوکیه. ببینم خب بذار هنوزم عقبیم. اینم بگیریم. بریم مچ بعدی. اوی حاجی خیلی اتکه. خیلی بد بازی کنم دوتا آرنا. امروز میتونیم بریمش بالا. چون با این دک سخته. یه مگا از هم میندازم. چی ننداختم. یه وال از اینجا میندازم. ترجیح میدم مگا میزنه. اگه جلو شیر نکنی یه اتک رو میده. بکنم یارو آف کرده. آف رویده کسکش 10 بکنم هر چی داشت نومسن ندی اتک نومس. خب من اینجوری بخوام بازی کنم تو زن منو میگایی که وای. ایبی نره بازم اوکی. همچنان اوکیه. ترجیح مگا میندازم. یه شات میزنه. شد حاجی نکردم. خب پیرنس 11 حاجی خیلی لول کارتاش بالا. دن سرویس همون هوگرایدش میتونه کلی اذیت میکنه. هوگرایدر خودش میتونه کلی اذیت میکنه. دیدید که 2 تا کارت کشتم بازم 2 تا اتکشو داد. یه میدیم یه هوگ یه والکیری چون میزد. نیاز به ضبط نداره اون. برعکس این ور میریم ضبط رو نگه داریم برای اسکلت آرمیش. یکو برامون گرفت. دربارش هم نزد.
هوک نداره ولی پرنس چرا؟ همون با مگا این ور دفاع میکنیم که گاردا رو نگه داریم واسه پرنسش. اوه بیارمش وسط فرصت بازی بهتری داشته باشم. گاردا رو بندازیم سربازامونو. خب میخواد هوک رو ول بده، من همچنان کنون رو میذارم اینجا که چرخش کارت رو داشته باشیم. یه ماشین این ور یه برل میندازم اسکلت آرمیش از ته بازی کنه و من زپام بزنم. نه پس همچین کاری نداشت، ما دستمون همچنان نگه میداریم. اسکلت آرمیش اون ور انداخت، ما این ور اتکمون رو خودمون دادیم، خبر خاصی نیست و نیاز به دفاع نداره. یه والکیری وسط میندازیم، فشار میذاریم روشون اگه دستش به رو گایده. حالا اینجا ابی نداره بازم اوکیه. ما همچنان اینجوری همچنان زپش یورو پلش بازی در میره. زپ رو زدی اون کس خود بزن این ور دیگه. خب چیزی خب بچه ها گرفتیم بازی رو. این بازی رو همین مچ هم زدیم. این مچ اول واقعا پلش بازی در آوردم، اصلا اونجوری که میخواستم بازی نکردم. بریم سریع بریم یه پوشکاپ دیگه، بریم یه مچاپ دیگه کنیم سریع. بچه بازم میگم لایک کنید، خواهشاً ویدیو رو لایک کنید، کامنت اگه نظری دارید، اگه دک بهتری سراغ دارید بابت این اکانت به بنده بگید. یه مگا از ته میندازم. اوه چه خبره. ما ماشین این ور کاشم که چون الان جلاد اینو میگیره. وای حاج ماشین چرا رفتی؟ بابا باز چی رفتی اون و کی تو مردت بغلت؟ بزن دیگه. به گامون داد ناموسن کسکش. یارو با اتک اول تابه رو گرفت، کشیدم تو این بازی. الکشی ناموسن بابا دلمون کن ناموسن. ای وای من اصلا نمیخواستم سرباز بندازم ناموسن. نه یه گارد بندازیم، گرچه گارد رو باید نگه داشتم اصلا مینی. بابا یارو جلاد ایو داره تو این آرنا، خب من چیکار کنم این حرومزاده رو؟ کسکش پولدار. جلاد ایو مگه لول چندی تو الان اومدی جلاد ایو خریدی؟ بی شرف واسه اینکه من همون خورد با برل باید بزنم دیگه آجیت دیگه. خب یه برل یه سری دیگه برل بندازم کارو با هم جمع میکنه. یه والکیری نگه دارم ننداخت. خب همون یه مگا مینیون بحثشه. انقدر دمیج هم به تابر نده، اونورم دمیج دادیم. خب این برای بگیرم خیالم با اونور راحت میشه. مسکم داره، جلاد شوون نیست. با یه گارد و والکیری ترجیح نظرم اینه گارد از اینجا بندازم که مسکشو پرت کنه به اونجا. خب یه اینطوری بازی میکنیم عالی. یه زپ ناناس. خب دمیج بدی داد ولی خب پاورشو گرفتیم. ما یه کنون اینجا میندازیم یا وسط یو نزنه تقمونو. یه اینجا یا سرباز زپ رو نگه میداریم و خب حالا برایل خودمون اون قرش هم جوز داده. خب اسکلت آرمیا رو منداز کنیم. اسکلت آرمیا این دمیج خوبی دادیم حاجی. حالا باید وایسیم جلاد هنوز بازی نزنی. وای فکر کردم زد حاجی. جو بگرم زد چقدر ترساد. بیدیم نگاه داریم گاردم دستمون. خب خوبه بیبیش اون ور انداخته. بیبی دراگونو بیا من بازی بهم برسه. بازی. خب یه زب خبری نی. یه والکری از همون اول سر پل میندازم. خب حواس پرتی برای لو بزنم ها.
جی اسکش بی ناموس بلند میشه میگه جلاد اوو میاره. فکر کردم مثلا با جلاد اوو پلش سگ جایزمون رو بگیریم. حالا رویل پاسو کسافت جلاد اوو خه دهن سرویس. شمیم بچه بعدی سریع خیلی فکر کنم یه اولش وای خیلی دیگه دارم تا آرن دوتا آرنا هنوز این آرنا هم نرسیم که من با آرن بعدی یه برل میندازیم بالا انداختیم. جا نظرم اینه والکیلو بذارم اینجا کینگو بیدار کنم اگه برل داره. خب خوب کار کردیم. اوکی برل داشته باشه دهنش صافه. هفت سربازو فکر کنم باید بازی داده. همکار یه دونه زپ ناناس. خب اولینی جمع شد لول 8 مگا. یه برل بندازیم نذاریم رو پول بازی کنه. والکریش انداخت بعد هم انداخت اوتو اتک رو داد. خوبه دست کار کنون میدونستم. اوی وای وای حاجی فکر کردم رد کرد ناموسن ریدم. چقدر ترسناک بود چقدر ترسیدم. خوبه کینگ خیلی به درد من خود ناموسن. خب سرباز داریم همون جلو بازی میدم هیچی نداشتم باید دفاع. وای حاجی چون اسکلت آرمی داره من ترجیح نظرم اینه که نذارم زپ و نگه دارم برای اسکلتاش. نگه میداریم نگه میداریم. خب کیرم دیگه حالا زدی نزدی. خب اتاکو میده. وای اشتباه کردم. ببین الان بازی ندیم چیزی بازی ندیم خیلی بهتره. اکسی کم آوردم بلنسش هم هست. من ترجیحاً یه والکیلی از این وسط میدادم دوستم اونورم تا میگم. خب والکیلی قشنگ انداختم. حالا الان وقت برلشه. میزد حاجی یه دونه‌شو میزد اگه نمیکشه. نره سربازم دارم. خب یه سرباز از این ور. چرا من 4 تا اینجا میدم چون جلوترم ترجیح نظرم اینه که باش دفاع کنم و چون والکری داره راحت میتونه 4 تاشون رو حذف کنه ولی تایم میخره برام. ببین یه زپ اینجا یه برل یه دونه‌ش هم حرکت کنه یه دونه است والکری نداره. خب کرد همون کردشون. من یه اسکلت اینجا میندازم که برام تایم بخره بتونم سربازام از بک بازی بدم. خب هنوزم اوکیه هنوزم خبری نیست. با کیرم دهنت. من ترجیح نظرم اینه همچنان راستو برم والکری من برم یه زپ این ور اون ور میخوام بازی بدم مجبورش کارتاشو اون ور. خب جیجی برل خیلی خوب. کلا کل دمیجم با برله میدونی. یارو میدونم چرا اروش هم نمیزنه. البته اروشو میزنه رو سرباز. بریم مچ بعدی. خب بچه تا اینجا که دیدید فقط مچ اول رو باختیم اونم تازه دست اولمون بود. اوکی بود 2 تا 2. خب 2 تا 2 پلیر یارو 2 تا پلیره. چون چیزی نداره باش برلمو میزدم حاجی ایرادی نداره. یه مگا تم بیدیم بیارین چه خبره چی میخواد بازی بده. چون چیزی بازی نداد سب میکنیم. خب بیتا برقش میگم ویزارش هم انداخت مشکلی نداره. چی عروش هم دستش در آوردیم. ما یک کنون اینجا میدیم یک گاردم وسط هیچ ایرادی نداره. خواستم دفاع دوتا چه دفاع تمیزی شد عشق کردم. در واقع با 6 تا تونستم جمعش کنم باش برای دستم بود الان. سر همین مجبورم این سرباز از تب بندازم. دیدم یارو اکسی کم داره سرباز هم بندازم چرخش کارتون سریعتر میشه. خب 5 و 8 زب نمیخوشه. سر همین یه ماشین از اینجا میندازم
کاری کردم. خوبه. اوکیه. یارو کانتر یکم سخته، من اینو بخوام دمیجش رو داد. سرباز همون سرباز دمیجش برای من کافیه، میدونی. از اونجا وای میستیم یه والکری رو پل، خبری نیست. یه زپ رو میزنیم. خب از اونجایی که ارو داره ما مجبوریم بزنیم بالا. ارو از دستش در نیومده، یه ارو مشتی تمام کار خودشو میکنه برای. مرسی گابلین برای. خب همینجوری باید خود بهش دمیج بدم. دوباره یارو اکسی کم داره چون اروش هم زد. یه سرباز زد تعمیریم. 13 ثانیه دیگه بازی قشنگ واسه ما میچرخه. اکسی 2 برابر میشه، کارت‌های بیشتری میتونیم رو کنیم. یه بار دیگه ماشین حتی وسط. خب بذار ویزا رو حذف کنه، نمیکنه حذف کن دیگه.